مسائلی که جز دین نیست جز دین میکنن، در عزاداری ها دخالت میکنن، شکل عزاداری ها رو عوض میکنن. مسئله غم زنی که در هیچ زمانی در زمان معصومین نبوده، میان این رو رایج میکنن تا مردم رو در نظر بیگانه ها خرافی جلوه دهند. منظره غم زدن ها، سر بچه رو غمه میزنه، خودش غمه میزنه، لباس سفید تمام مملو و از خون داره نشون میده. این که من میگم دست بیگانه درش هست، شخص ثقه ای نقل کرد، گفت در مشهد در یکی از سالها یه وقت دیدیم آمدن از طرف یکی از سفارتخانه های خارجی قمه های نو در میان بعضی عزاداران دارن تقسیم میکنن، همش سفید براق یک شکل. آیا این سفارتخانه خارجی دلش برای من سوخته عزاداری کنم یا میخواد اینا رو نشون بده و بگه اینا وحشیان؟ عزاداری سید الشهدا از افضل قربات، کیمیاست، وسیله حل مشکلاته، اما کاری که مردم از اسلام دور نکنید. قمیصك المنشور